در سیرت اهل بیت علیهم السلام، در سیرت معصومین علیهم السلام، در سیرت خود ذات مبارک رسول گرامی اسلام توکل را انسان میگرنه. در جنگ هنین میگرنه، در جنگ احد میگرنه، در جنگ بدر میگرنه، در مختلف جنگ ها که است میگرنه که رسول خدا تکیهگاه اصلیش توکل چی بر خداوند متعال بود، بر مسلمان ها نبود. درست بود اون سپاهیایشی بود، لیکن اصلی توکل بر خدا که است کرده بود. وقتی که فتح مکه مشه، یک داستان در خدمت شما بگم، خبر هستن که فتح مکه که شد بغیر کدام خون و خرابه و بغیر کدام جنگ رسول خدا صلی الله علیه و سلم در مکه رسید. ابوسفیان که سرداران مشرکین مکه بود و لعنت کنه خدا ابوسفیان را تا روز قیامت، کد خود خمیتا درو گفتگو مکد، کد خود درو بس سوچ مکد و گپ میزد کد خود که کاش ما از اول خبر می بودم که رسول خدا چی پلانینگ های داشت، رسول خدا چی پروگرام های داشت که اینقدر سپاهی عظیم رسول خدا که است جور کد، محمد که است جور کد و آمد امروز مکه را بدون کدام جنگ فتح کد و مو کارم نتنستی. رسول خدا الهام مشه، خبر مشه، علم غیب داره. دستای خبره شانی ابوسفیان که است میله مگه بنده خدا تو خبر هستی یعنی است که ما در طول ازی تبلیغای خود، چی تبلیغ سیاسی، چی تبلیغ جنگی و فعالیت های خود، اکتیویتی های خود، ما اولین چیزی که انجام دادم او ای بود که ما توکل بر پروردگار عالم داشتم. امروز ما توکل بر پروردگار عالم به تمام معنا کدوم که امروز ما مکه را ما فتح کدوم، مکه را فتح کدوم. ای درس مور میده زنی خود از مود کرایسیس ها دست دامن اهل بیت باید بگیریم، رجوع کنیم به خداوند متعال، رجوع کنیم که خدای تو کمک از مور کنو در مشکلات، تو در مصائب ها مشکل دست های از مور بگیر، توکل مومنی برست تو ای خداوند متعال، ای خدای عزیز، ای خدایی که تو بنده های خود خوش داری، من حبل الورید که است تو از رگ های شرگ حیاتم تو نزدیکتر هستی. مردمی از مو در افغانستان باید امروز دست به دعا شونه، دست به راز و نیاز شونه، توکل کنه به پروردگار عالم. لذا گفتم که در سیره معصومین علیهم السلام توکل بسیار زیاد بود. مو یک داستان دیگه که در خدمت شما بگم، داستان ای بود که یک مرد که یک قافله خو مورد صحرا موره، در سفر موره، در دوران سفر طوفان شدید ای قافله را میگره. از بستی که طوفان شدید امده ای نفر از قافله که است گم مشنه، ایلا موره توغنه که قافله اصلا نیه. امیت رئیه توغنه که یک چند درخت نشو معلوم مش نشیره. چند درخت که معلوم شد مینگرنه یک نفری بسیار نورانی درو نماز میخانه. ای میقایا که نزدیک شی بوره نموره. آخری چی کار مونه؟ مگه ما مورم نماز که است برم پسی پشت از فرد نماز بخوانم. امی که پس پشت ازو که است میقایا بوره الوضو نداره. میگن که یک چشمه ای که است از زمین که است جرقه که است میزنه. از چشمه وضو مونه، مور پس پشت از نماز میخوانه. بعد از نماز که است مخاطب میشه به طرف ازو نمازخوان امور نورانی شخصیت. مگه ما سفر را که است در مسافرت بودم، قافله از گیر ما گم شد، طوفان آمد، چیکار کنم؟ او شخص میگه اگر تو توکل بر خدا میکردی رای تو که است واز میشد، تو از قافله که است جدا نمیشدی، تو در سختترین حالت تکیهگاه تو افرادهای قافله بود. لذا توکل باید برای خدا که است در مشکلات در صحرای تنگ و تاریک که است تو میکردی. دست عایش میگره تایل ارز مونه یک دق چمای کی واز توغنه که در مدینه رسیده. مگه تو که در مدینه که است تو رسیدی، این قسم میده که است تو کی هستی؟ ای عزیز تو کی هستی؟ مگه ما امام سجاد علی ابن حسین هستم، ما امام سجاد علیه السلام در زبان از مو امام سجاد علیه السلام است. یعنی امام سجاد علیه السلام دسته های زیر میگره و امون جشیر درس میده سروران عزیز که باید توکل بر پروردگار عالم مکدی در سفر در مشکلات که است باید توکل به پروردگار عالم مکدی.